خیلی خوش آمدید. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام. خوبی شما؟ مرسی. ایمان عزیز، آقای عرفان. و سرکار خانم خیلی خوش آمدید. من این سوال همین اول برنامه بپرسم، این سوال کلی 3 نفره. چه اتفاقی افتاد شما از بهاییت، دین خودساخته انگلیس ها جدا شدید و اومدید سمت اسلام؟ ایمان تو بگو. بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا در اول سلام کنم خدمت بینندگان عزیز این برنامه خوب در ماه خدا. و علتی که من اومدم به اسلام این بود که من زاده بهاییت بودم. یعنی پدر مادر؟ بله بهایی. من زاده بهاییت بودم و در بهاییت یه سری احکام و عقایدی دارن که این احکام و عقایدی که داشتن باعث شد که یه سری سوالات و یه سری شبهات برای من ایجاد بشه. این خرافاتی که بهش اعتقاد دارن ها میگی مثلا به فرض میگن اگه کسی از دین بهاییت یا فرقه بهاییت بیاد بیرون دیگه روزو خوش نمیبینه، به زمین میخوره و دیگه نمیتونه هیچ کار کنه و سوسک میشه و هیچ جای نداره و خب اینا همه خرافاته. خب رفتم دنبال این جواب. وقتی به قرآن مراجعه کردم دیدم که خداوند متعال در قرآن میفرماید که اسلام کامل ترین دین و حضرت محمد آخرین پیغمبر بشریته. خب این بعد دیگه دعوت هم به دین دیگه ای نبود، یعنی بشارت به دین دیگه هم نبود. خب رفتم تحقیق کردم و به لطف خدا مسلمان شدم و شیعه رو انتخاب کردم. پدر مادر چی؟ نه هنوز بهایی هستن. خانواده همه بهایی هستن. بعد خب خانواده که اینجوریه تو الان طرد نشدی خانواده؟ بله چرا طرد شدم. به دین؟ بله. سخنی؟ یه چیزای دیگه داریم دیگه. خدا رو داریم، حضرت محمد رو داریم، امام علی رو داریم. اونا چی میگن؟ اونا چی میگن دقیقاً؟ میگن نماز این کارو کنی، وقتی کسی این کارو میکنه طرد میشه. باید طرد باشه. تو نگاه حال فرقهشون چیه مثلا؟ یعنی به حضرت محمد اعتقاد ندارن؟ نکنین شیعه رو قبول دارن ولی نه به اون چیزی که ما فکرشو میکنیم. یه سری عقاید خاص خودشو دارن. یه فرقه رو بازسازی شده که به قول گفتنی خودشون میگن حضرت مهدی بنیانگذار این فرقه. خب اینجا برای من سوال پیش اومد تو همین قسمت که اگر حضرت مهدی بنیانگذار فرقه بهاییته چرا هنوز قبر مادر یعنی حضرت فاطمه پیدا نشده هنوز؟ چرا دنیا هنوز عدل و داد نگرفته؟ هرچی از اون مدت داره میگذره تا جنگ بزرگ جهانی داشتیم و جنگ‌های مختلف، دنیا رو به اون عدل و داد پیش نرفته. خب اینا باعث میشه که آدم قبول کنه، یعنی قبول کنه که اون حق نیسته و حق و آغاز امام زمان در اسلامه. شما بچه کرمانی؟ خیلی خوش آمدید. عرفان؟ بنده هم از شیراز خدمتون هستم. بنده به لطف مادرم و میشه گفت به یاری خدا با اسلام آشنا شدم. چجوری شد؟ یعنی مادرم توی خانواده بهایی، زاده خانواده بهایی بوده. خدمت شما که عرض کنم مادرم مثل که سالهای گذشته، یعنی نه که سالهای بگم، مادرم از طریق روزنامه اعلام کرد که مشرف شدن، ولی از خاطراتشون که میگفتن برمیگرده مشرف شدن مادرم برمیگرده به دوران نوجوانیش که تو خونه توی خانواده بهایی یواشکی قرآن میخونده. یه معلمی داشته، معلمه خیلی راهنماییش میکرده. از خاطراتشون دیگه خیلی تحقیق کرده بودن در مورد دین اسلام. ایمان قرآن هم نمیتونستی بخونی؟ نه دیگه، این اجازه نداشتیم. خب مادرم تحقیق کرده بودن و به لطف خدا وقتی که داخل روزنامه اعلام کردن که مشرف شدن، اون موقع من 8 سال داشتم. 8 سال داشتم به همراه خواهرم. تونم بگم واقعا لطف خدا بود که دیگه مشرف شدیم. و چون ما خانواده پدرم بهایی بودن و مادرم با یه بهایی ازدواج کرده بود، خب مسلما از طرف بهایی‌ها خیلی مورد چیز قرار گرفتیم و گفتن که شما طرد شدید و شما دیگه از ما نیستین و یا مثلا خدا به فریادتون برسه و یا شما خدا دیگه باهاتون قهر کرد و از این حرفا. مسلما خدا بزرگتر از این حرفاست که بخواد اصلا با یه دین خودساخته انگلیس ها
بهاییت و وهابیت، این کارهایی که انگلیس داره میکنه و مقرش هم تو اسرائیل و همه چیزش هم تکلیفش مشخصه و خیلی راحت آدم میکشن، خیلی راحت کارهای عجیب غریب انجام میدن و این وهابیا و بهاییه واقعا. خب بگو قصه طرف. داشتم میگفتم خدمتتون اون زمان که اعلام کردیم داخل روزنامه، مادرم اعلام کرده بود، از طرف بهائیان خیلی به ما فشار اومد که شما بیاد برگردید و نمیدونم حالا، ولی با گذشت چند سال معلوم شد که حالا کسی که من میشناسم زندگی ما رو واقعا همچین چیزی نیست. واقعا خدا به راحتی با کسی قهر نمیکنه. خدا خدایی نیست که بخواد با کسی قهر کنه. تو به سمت اصل خداوند، یعنی خدای درسته. ما خواستیم خدا رو پیدا کنیم. دقیقاً. خواستیم خدا رو بشناسیم. دقیقاً. راهمون این بود. بله. یعنی خدایی که خودش قرآن رو نازل کرده، نه هیچ چیز دیگه. بله. سرکار خانم شما؟ سارا کرمی هستم، فرزند مرحوم اوری کرمی و هولوش 12 یا 13 سال هست که افتخار آشنایی و تشرف به دین مبین اسلام دارم. شما چه اتفاق افتاد؟ شما به خاطر مادر؟ حالا اگه بگم به خاطر مادر ممکنه بد برداشت بشه. من حدود 12 سالم بود که با اینکه توی تشکیلات و محافل بهاییت حضور داشتم، در عین حال به صورت پنهانی توی جلساتی که توی مساجد برگزار میشد شرکت میکردم، توی نماز جماعت‌های مسجد محلمون شرکت میکردم، اما به صورتی که اطراف رو داشته باشم که بهاییان نفهمن، مطلع نشن و پای سخنرانی‌های روحانی‌های مختلف می‌نشستم و مقایسه می‌کردم بین بهاییت و اسلام و البته با کمک مادرم و بالاخره به این نتیجه رسیدم که واقعا اسلام دین زیبا و کاملی هست. درست. من یه سوال بپرسم، گفتن تشکیلاتیمون، تشکیلات چیه؟ قصه تشکیلات بهاییت؟ بله، بهاییت از تشکیلات تشکیل شده. یعنی میگم تشکیل شده، بهاییت همش به صورت جاسوسی بخوایم حساب کنیم، چون پایه‌گذاریش انگلیسه. بحث دین نیسته، بحث فرقه است، بحث صهیونیسم میاد دوباره پشت صحنه. این تشکیلاتی که در اسرائیل فعلی یا همون رژیم صهیونیستی، بزرگترین مقر بهاییت اونجا قرار داره که بیت الادنام داره و کل بهاییان دنیا رو پوشش میدن از اسرائیل. درست. یه بخشی ببینیم، بعد از این بخش من توضیح میدم که چه نکته هایی رو دید.